مشکل نہیں ہے. حمزہ زبر با اب با زبر با ابا. حمزہ زبر با اب با زیر بی ابی. حمزہ زبر با اب با پیش بو ابو. حمزہ زیر با ایب با زبر با ایبا. حمزہ زیر با ایب با زیر بی ایبی. حمزہ زیر با ایب با پیش بو ایبو. حمزہ پیش با اوب با زبر با اوبا. حمزہ پیش با اوب با زیر بی اوبی. حمزہ پیش با اوب با پیش بو اوبو. حمزہ زبر با اب با دو زبر بن ابن. حمزہ زبر با اب با دو زیر بن ابن. حمزہ زبر با اب با دو پیش بن ابن. حمزہ زیر با ایب با دو زبر بن ابن. حمزہ زیر با ایب با دو زیر بن ابن. حمزہ زیر با ایب با دو پیش بن ابن. حمزہ پیش با اوب با دو زبر بن ابن. حمزہ پیش با اوب با دو زیر بن ابن. حمزہ پیش با اوب با دو پیش بن ابن. حمزہ زبر تا ات تا زبر تا اتا. حمزہ زبر تا ات تا زیر تی اتی. حمزہ زبر تا ات تا پیش تو اتو. حمزہ زبر تا ات تا زبر تا اتا. حمزہ زیر تا ات تا زیر تی اتی. حمزہ زیر تا ات تا پیش تو اتو. حمزہ پیش تا ات تا زبر تا اتا. حمزہ پیش تا ات تا زیر تی اتی. حمزہ پیش تا ات تا پیش تو اتو. حمزہ زبر تا ات تا دو زبر تن اتن. حمزہ زبر تا ات تا دو زیر تن اتن. حمزہ پیش تا ات تا دو پیش تن اتن. حمزہ زیر تا ات تا دو زبر تن اتن. حمزہ زیر تا ات تا دو زیر تن اتن. حمزہ سے تا ات تا دو پیش تن اتن. حمزہ پیش تا اس سا دو زبر حمزہ پیش تا ات تا دو زبر تن اتن. حمزہ پیش تا ات تا دو زیر تن اتن. حمزہ پیش تا ات تا دو پیش تن اتن. ایسا بنے گا. ٹھیک ہے سر.